سلام تو خوبی؟ سلامتی؟ به اوت رضا نبی؟ سلام قرامه خوبی سلامتی هست نبی؟ سلام خانم سمیه خوبی؟ سلامتی؟ سلامت و اشم؟ اشم خوبی؟ خوبی؟ آقا داوود هم باشه زنده خانه آیدا خیلی نمیدی بیشتر داوود زنده بشه خواب هر بونه گوشه جدی از بود دست هیچی دیگه دو میخوام دیگه آیدا نمام نه؟ نه آیدا هلا نمیدی من نزدیکم زمان مانه من آروم زاده اینجا آقا داوود آقا کنه گوشت رو زاد بدم اساس آقاش که میدوشه بونه شکلی یا آقا داوود خواهم آقا روانش که نایزه چیزی نی خشی سازد که ایزه نی آقا این خانه آیدا بسی زن میشی دیتی دو نسو عاطفه نالاتی به او تو زنده خانه آیدا ما بگو به اون رضا به اون آزاد می دیدن تنگه بسی به اون آزاد دایی اوکی
Aydan ve kızana bir durumu azalttı. Aslında böyle var mı Celal?
نه نوزم به آبروز چپت بذاتش نیو ايام زام رضا داول مين دي خالص اما تخواه رضا غبادي باش يجي اینی لا ولا كيش ناي با كاي میره زندگی کنم با میره زندگی کنم یه زن یبرم خیابون میخواستم نیو رضا تاش بيجي زندي نیو بذاتش نیو یه چه وقت بذاتش نیو میره زام زندگی کنم من خیابونی خواستم تیرسی خود وای بهتر کاری خواستی رمان هم سفر بخواستم من خیابون و کوچیان بخواستم بشنو دوست نه هب جدم ساختمون هم پدرم برده رضا تاش بيه صار رضا بيه بعد عصبتك هنا باید زن کی بریم ما نيري هذا وقت ما كي ماشي رضا ما زندي فیلم میریم بریم ماشینش بخوام بفروش فیلم میریم بنه میخوام خب مثل من نه استاد خوش ها خب برای کار کنم پلاسی مردم کار کن کل جمع کن برای میریم نبی تا من برای غذات برم داود بیاوده بله میره معلی تکنی من جای آنها نير زیاد عاد باش يجي نابات يقوم من سر نبات قیافه نمون بوشی این تکنی میره يبرح برا خاكاش انزا بي خوش كوي چی آزار نیبو ما این چیه؟ اصل قوتم اصل چی آزار نیبو تابابی آتخه بو بغلا بدان غضا خوبي بوی سلامت بو وزیر شطا بچده خرافه جاتا فقط یه ماشی واسه یه ماشین واسه الان ماشین الان ترام میکنم احترام مثلا بفروش میری تبرو یه قیافه تعیین باشه الان یه ماشین هم بخوام بفروشم که رو خیابونه نمیخواست پدرتن راه نیست من میام حالا پیش پدرت اومد فرات ماشین بفرود میریم اینه بریم یعنی اون پشت میریم ادنا یه زمینی ساختمانی دارم بعد از ساختمون تا همیشه بریم من تبین ماشین به 200 میکنه یه تن 200 میکنه ماشین نبرو اصلا مفروش نیست ماشین بخوام تا برم ماشین خیلی ها باش دوباره نیرو با ماشین بی اصلا حق نبی هر روز بالا و سر بالا باش با کارتی ماشین ما پلیس خبری کنن یارو میرو تلاقت امضا یه امضا مونده فا امضا کنی یه ری البته ماشین نهی ماشین هم قولوما شاید من في خد جناسما خوش قولوما همه چی میزنی منامه زایدان با وکیل همه چی میزنی منامه حافیسه خب حق نبرش کار کیسه ماشین سام حق نداری بیای مزام ای بچه ما بود بچه خانوسه میه و بود مریم بهش ما باش تیرینیا یه ثانیه انیا مشکل نداره فقط تو خانوسه میه فعلا به تو درست که اصلا خیلی خاصه بود میخوام بیای مزام این فرانسویات این درست نبید یعنی داشت چه تو زمانی داشت تو قیافه‌ای داشت یه روادی یه روی زن ایستاد میتونی راش کار کن دیگه تیسونا بهش که لچی از رو بود میتونی کنی یه راوچی فچی گفتی من آزاد نکنه من آزاد چه ماشین جوب برای بجای مریه بازداشت این رچی تندیش ناستان تو برن سراغ سیاه تنازل بداشت به چیلا بیارم پولی دمش الچی خواهش نشتی مو با ماشین و کار کنم بیچاره گفت نه خرجی اینو نبودم اصلا گرای پول ده بچی بالاخره قبوس میخوام پول برمش کاری کنه بعد گی قنده زن زن بچه مریم نبره یه سری مرفتی زندون ايه برا میرم النظام يبو بابا بابا حق میخواستم
با کار کنیم با زندگی تو تا ایسا گفتیم ما پیش ما دارم با مردم کمکش کنم خب زود تمومش کنم دم وزیر فرد میخوام با تو زندگی کنم یه ماشین یا ماشین ای خودشم پول شد پرداختی کنم باید میریت یا هم ماشین با باید میریت من تمام مدرک هم از اجرا از چی نیست که کلاوه ماشین بورید دوباره از این طرف هم دوباره برگردید رو مینی میخوام ایتاری هم نیست من باید تو مقدشی خواهم چند باش کار کیسه ماشی بیاید در خونم رو تختی کارم خود ساختم همه چیز ماشی میزنم بنام همه چیز میزنم بنام مزهی شکنم باشه دیوری تو چایی بید سو مشخصی تو نداری چه چیز داری؟ سیچه از این چند وقت دو روز زندان بیرم تا هم سیچه چی کاری نودوی که هر روز یه مزاشو بود یا من وایستم یه سالت چنم قوی که تو دا زندگی کنی قوی اگه با من یه کلبه کنه تو من فرسته زندان دوباره بخی بیای با کلبه من استفاده کنی یه جا خوابه من خیابونی خاصی رو بدل من ساختمون نبو گفتم بیا بعد زندگی کن خودانی ها بیگه بزار داو بیا ده واسه بری زندگی کن خامت خوگو خوات گو حقته تو من فرستی زندان از این طرف هم میخوای تازه دست در نکنی و اینجا هم جا خواب بهت بره نه؟ اگه چه همینه باشه با صحبت کردم مثلا بعد از زندگی قوی کردی گه این میری هنر بالمه من مزود اونها شکایت چند تا زندون بیام با این خانسانه صحبت که بعد از زندگی کنی هم بودن کدلار نبودی سکن تو الان خب حتی الان خانم سمیه خدا دونه این درست کار چیه دیگه خانم سمیه الان این درست چی رو این خانم آیدا یعنی چند زندون تا آزارو بیو بیا بیرون الان چه شیو الان چه مرجشه تکت اصلا سکن سکن آن چف نداره سکن اصلا خجالت هم سر نی بود خجالت هم سر نی بود او بای او زمی گفتی ویلی خواهم میری میخوام برای سوسی منو کار کن پیدا میچه سیکس امت پیدا قرما استار برای کار کنی چه سوسی خوش خلاص این درست میزانه بیرون چی کار شد؟ من مزامی بی من نه دواد ورزی تنها ازت چه؟ خزام چی باز؟ خزام میکنی. برای پیکارت اصلا اینو. میمیرم. تکونی خواهم. خب مثلا این واسه چه شد؟ مثلا من الان میری میخوام. تکونی خواهم. میاد آبا میری میگویی دست آسود. میگه. تا الان تو چون برای میریه خب نه زندگی کردن از معلومه چه ختم بدونی تو داری زندگی کنی یا خیانتی کنی یا میری تاریخی تا از این ستا یه چیش انتخاب بکن خب یا برای ای میری تاریخی خب برای یه و همه وقت این چند روز کلی خوابی یه شو هم برای داخل اصلا برای تو خیابون بخوام اصلا برای تو داخلی داره بخوام اما ربطی نداره برای پیش به داره بخوام خب برای همه تو چون یه سراغ ما بگو میریه میخواه خب برای پیش بده بگو ساختمون رو پس بده ساختمون که دو دستان با کاریم دستان نیست خب یه مقصری ما نیستیم که الان تو اومدی رو این ماده تا چه شدی؟ هرچی هم با دستان بدی نامه ما چیکار مادر من واقعا دوست داشته بیده پسرش واقعا دوست داشته بیده الان این چند وقت ما یه سری به ما زید حداقل به خاطر این نوام دیگه قطع کرده اصلا اینجا نمیاد که بخوا با تو بیاد با من باید تو قطع چیزی نبود با من چه چی؟ بچه من نمیتونم بچه من بینام تو خیابون ولش کنم حداقل اون موقع با نرجس و بچه ها خب یه پشیمونی شد یه مشکلی یه کوچیکی بود دیگه این همه بدم خیلی واقعا پشیمونم وقتی زندگی من خراب کردم دیگه الان هم خیلی واقعا پشیمونم نمیام الان شما که الان هر روز یه نیرو یا بچه اذیت کنی یا خانم سمین اذیت کنی یا بچه‌اش اذیت کنی خب یعنی چی؟
مثلا نیم خب بذار ما هم یه آرامشی داشته بود. خب برو پیش پدره. یه بار هم برو پیش پدره. یادم رفتم. زرایی نیست. دیگه که زختان دیگه زای خب پس یه چی جیر کیا هر روز میره. زخ شدم. هیچ. خب هر روز چیه رو مزامی بود چی جیر کیا. هیچ. ایام برم. بعد بجز یه مزامی دیگه چیز دیگه هم بلدی؟ تو حق ما بری مریم بری یه نیام. الان مریم دم یه ساختمان چرایی کنم یا الان یه جا به درختی که ناسی خواهم. با می الان مریم دوست. ما دیگه فردا ماشین رو بتیدیم. بریم دادگاه امضای کنیم پیش الان فردا صبح. خب اینو خوابه اون موقع که من میرم اپراتور هم فکر کنم دیر میاد که بریم دادگاه هم که اجازه فیلمبرداری نمیده. اصلا خوبه ایسته؟ خب باید الان بریم فردا صبح بریم دادگاه امضای کنیم که ماشین بیزنم به نام تو دیگه ما بیریم بزای میری دیگه ماشین میبری بزای میریه دیگه اونجا دادگاهی فکر نکن مثلا من میخوام کلاب بزنم یا تو بخواد کلاب بزنی سر من خب دیگه دادگاه دیگه خودش تصمیم گرفت که دیگه الان مثلا فقط گفتم یا گفت ماشین رو بفروش میریهش رو پرداخت خب الان هم ساختمونه که پدر برده یه ماشینی مونده هم فردا صبح خب بیاد دادگاه تا من از این طرف میام دادگاه خب میام دادگاه با هم دیگه اونجا اول رضایت میدی خب وکیل من آزاد شد سند گذاشته بازداشت کرده من آزاد شد دیگه این خانم سمیه خب شکایت داره اپراتور هم شکایت داره دیگه شکایتشون چرده من هموزا شکایت نوشتم شکایت نوشتم خب هموزا الان شکایت تنظیم کردم باید خانم بهار وزارت بده و خانم سمی باید رضایت بده برای چون تو شکایت شده اگر شما رضایت به من دارید ماشینم فروختم دیگه نمیدونم اون موقع که رفتی سایبون خراب کردی رو سرش سایبون خراب کردم نمیدونم سایبون خراب نکردم فیلمش مشخصه فیلم مشخصه خانم بار فیلمش داره چه خراب شده رو سرش فرار کردی شاهد دارم الکی نیست خب باشه داخل دادگاه بگو من خراب نکردم من این کارا رو انجام ندارم به هیچ وجه خب این یه ماشین هم میبری بزای میری یا میبری بزای میریه دوست داشتی ماشین خودت برمیداری میبری بزای میریه یا ماشین میفروشم پولش رو میدم میدونی پرداختش کنم برای میری باش یه رو من باید میدینم اون رو تا صبح شب وقت نیوید یه من دایگاه روش هستم ماشین بفروشتم یا فروشتش یا ماشین بزای خونه دی من خود آمده نیستم تو بیا ماشین باید خب دیگه به من ربطی نه دیگه برش به برادر به هر چه دوست داری دیگه به من ربطی نه یا دوست داشتی ماشین رو ببر بزای میریت دوست نداشتی هم چیز پول میفروشی پول ماشین میری هم بزای میری باش باید اول میریت امضا کنی بهت گفته باشه باید سمیه میخوام با هم رضا تمام بده نه پلیس بیا در خونه هفلوی بود باشه فردا هم پلیس میاد باید گفتش رضا خب پلیس هم میاد یه جای صورت جلسه می‌نویسه که ما هم حداقل یه مدرکی داشته باشیم برای این دوباره فردا اصلا خیلی شکایت کنی حتی نه را دیدم چه پره باشه برام نیاسه اینا دیرو کنی سایبون خراب کرده رو سرش الان تازه هم یه چیزی هم میگید خرابش نکرده نه اصلا کنی یا سایبون خراب شد من سایبون که سالمی باشه خب داخل دادگاه همینا رو بکن باش برو داخل دادگاه همین حرفا که الان میزنی داخل دادگاه بزن شد جلو قاضی بگو آقا قاضی من اصلا این سایبون خراب نکردم رو سر خانم سمیه ما دیگه مدرک الزام میکنیم دیگه مجبوری مدرک نشون دادگاه بدیم من سایبون خراب نکردم من از اون خش باشه تو صحبت چون گمری میخوام حق میخوام من دل دادگاه دل خود همین نیست میگم نه قاضی و کد مشکل
Kommer du att se då? Eller fyra var till morse hos ni? Ja, morse är det de kommer. اصلا این واقعا این دو روز که من اینجا نبودم خانم آقایدار کاری کرد یه چیزی برده دوزیده حواسمون باید جمع نه باشه ایسی نبود وقتی من مزان بردیم من اینجا قطعه بود در دو پچش زنده من یه خدا شد لباس و همه چیز داخل ماشین بود ماشین یه همه چیز داخل ماشین هم بود ماشین هم دیگه با اون همون مدارکه و جعله خانم آقایدار بوده هم داخل ماشین الان فردا باید بریم الان این آقا وکیل هم گفتم باید مدارکه رو ببرم فکر کنم دیگه الان تا الان برده الان فکر کنم پیش آقا وکیل مدارکه و فردا هم میخوایم این مریه خانم آیدارم پرداخت کنیم یا ماشین رو بفروشیم پولش بدیم به جای مریش همون داخل دادگاه هم امضا میکنه که دیگه طلاق بدیم دیگه طلاق امضا کنه دنیا مزام نبود نه؟ نه دیگه مزام نمیشه خدا رو شکر دیگه از شرش دیگه واقعا خلاصی دی هم بچه ها هم خودم واقعا حداقل یه آرامشی داشتی به خاطر بچه هم دیگه گفتم ماشین بفروشم میتونستم قسطیش کنم خب ولی مجبورم ماشین رو بفروشم یه مریش پرداخت کنم که دیگه هر روز نیاد دیگه دیگه استاد رحمان هم دیگه کارش تموم شد یا نه؟ تموم شد خاص دیگه آقا چهمان پولش داد؟ یه خورچه داد یه خورده همشی داد مکو خواهی بازی مکو خانم با بله الان خب شما دوتا حق دارید که الان من رفتم و شکایتتون رو تنظیم کردم خب فقط باید برین امضا کنین خب که دیگه اون شکایت دیگه رسمی بشه یه بتونه دنبال پیگیری کنی با خلاصه میاد یه انشالله دیگه فردا هم دیگه ماشین فروشیم مریش پرداختی کنیم و دیگه هم هیچ وقت من دیگه انشالله دیگه هم داخل یه شهر یه جایی سر کار خب بعضی موقع بعد تا این کلبه هم یواش یواش درست کنیم تو هم مواظب بچه ها بود یک رازن یا دزد یا همه اتفاق میفته تو دیگه شرایط اینجا هم واقعا خیلی سخت شرایط زندگی خانم سمیه یه پشقابی بیا تا یه کم سبزی بچینیم خانم با دیروز آب شد داره؟ دیروز ها خانستمیه او شد یه کم سبزی بچینیم
سونیا ها نه خیلی کار کنی خب بذار فردا بچینیم چون که الان یخچال نداریم ها خرابی بود پژمرده بود خرابی بود فردا بزنیم فردا بچینی بهتر باشه چون که الان یخچال نداریم خب به یه سادیگه بهتونه چی براشون یه چند مقدار میچینیم خب براشون یه چند آبیا چه سرده قشنگیه برو بشو بخور برو بشو بخور برو بشو آقا داود بله امام درست من زنده بینی بیننده پیام دان که یه دختری به نام دنیا خب میگه بچه شماست خانم بهار خب بله. الان من برات تو توضیح میدم خب الان حتی هم ویدیوش هم هست خب خب ویدیوش هم دارم اون موقع که نرگس با نرگس دعوامون شد و من سر ماشین اومدم با نرگس دعوا کردیم حتی هم واقعا پشیمونم که انداختشو بیرون خانم نرگس خب ام. خانم نرگس هم اون موقع مریض بود من اصلا بچه نداشتم اصلا اون موقع نرگس باردار نبود نمیدونی دیگه بیننده پیام دان اصلا من سر ماشین کار کردم بعدش هم بی خانم نرگس به خدا قسم اون موقع اصلا باردار نبود مریض بود اون موقع بچه چی بچه خودش رو دوست نداره بچه که به دنیا بیاد دوستش نداره مردم دوستش دارم هر پدری باشه دوستش داره ولی اون موقع من شاید هم بچه اون محمد باشه چی میگن با محمد ازدواج کرده شاید بچه اون محمد باشه چون اون محمد هرچی میگه کرلاله خب محمد کرلاله برادر رحمان ها تریلالی فکر کنم به خاطر دیگه اون پدر زدیدشون خب شاید اون استاد محمد هم استاده ها استاد محمدی اون استاد محمد هم شاید هم خب دیگه خودش کرلاله خب بچه‌ش هم دیگه کرلاله دیگه وقتی ازدواج کردن دیگه اصلا من اون موقع من خانم نرگس اصلا باردار نبود نمیدونم پس من خانواده‌ام خب هیچ کدومشون نه کرلاله هستن نه یه چیزی شاید از شبیه پدرش باشه که مثلا استاد محمد که کرلاله شاید هم بچه‌ش هم دیگه متاسفانه کرلاله باشه شاید میتونم چون بچه هم خب پس چرا مینا کرلال عاطفه کرلال نشد او مینا کرلال نشد غزل غزل کرلال نشد که این بچه آخری کرلال شد نه بیننده پیام دان من تو خودت گفتم اصلا بشین 5 دقیقه فکر کن خب اصلا ببین خانواده من خب اون موقع برادرت بود که اومد فیلم میگیره خب امپراتورم بود حالا من اون موقع که مثلا با هم دیگه داشتیم زندگی میکردیم من رو ماشین اومدم سر کار اومدم اون موقع خب اصلا واقعا خیلی هم خسته بودم خب بعدش هم
نرگس اصلا به هیچ وقت خدا سرشاهده با قرآن با خدا نمیدونم دیگه چجور قسمی بخورم. اون موقع اصلا باردار نبود. خب اصلا تو فکر کن یه چند سال از هم دیگه دوریم، چند سالی که از هم دیگه زندگیمون پاشید به هم یکی وقتی خراب شد. خب بچه چقدر تو شکم مادرشه؟ مگه 9 ماه بیشتر هست؟ ها نامو خب من حدود 2-3 سال بیشتر هم هست که با هم دیگه اون درگیری به وجود اومد و زندگیم خراب شد. خب پس زوری خب تو اصلا دنیا چند ماشی کنه؟ 6 ماه 6 و تو بگو 6 ماه حالا یا 7 ماه حالا هرچی. خب 5 حالا تو بگو 6 ماه اونجا که این خانم این دنیا الان سنشه. خب 9 ماه تو شکم مادرشه چقدر میشه؟ یه سال خورده میشه. خب 1 سال خورده درسته؟ درست. من حدود 2-3 سال هست که زندگیمون پاشید به هم. چجوری از من بچه دار شد؟ نمیدونم. اون موقع هم نرگس اتفاقا خیلی هم مطمئنم، خیال من راحته، خیلی هم مطمئنم که نرگس از من بچهش از من نیست. با محمد فکر کنم با محمد. نه دیگه بینادیار پیام دادم من گفتم قضیه نه تو دونسته بودی. واقعا از دست شما در نکنید که به من اطلاع دادی. خب یه وظیفه هم یاد بکن. خب خب من هیچ وقت خانمی که واقعا بارداره پرتش نمیکنم تو خیابون. الان من خانم سمیر الان چند ماه هست که اون موقع روزی بود که این عاطفه سپردم به آه. که داخل یا خونه بودی. خب حدود چند ساله؟ یه 3 سال دیگه. خب چقدر الان شما یا من او قبلا میشناسی دارم ها. که داخل این ساختمون بودم. خب اصلا من نرگس اصلا بچه از من داشت نه. که از پیش من رفت. خب من چجوری دیگه ثابت کنم؟ اگر مشکلی نداره، اگر بازم میگن به حرف منو باور ندارن بیا بریم آزمایش که ببینیم واقعا این بچه دنیا، خب اسمش دنیای درسته؟ ها دنیای. خب بیا بری آزمایش بدیم. خب مشکلی نداره، منم قبول دارم. میریم آزمایش میریم واقعا این بچه که اسمش دنیایه که شما میگین فرزند شمایه. خب میریم آزمایش میدیم واقعا بچه مال من است یا مال محمد. ها اینجورم بهتره. بینندگان دیگه خودتون واقعا خواهش ازتون دارم خودتون پیام بهش بدین. خب نظرتون رو بهش بدین که واقعا بچه من نیست. با خدا قسم من دیگه نمیدونم چه قسم قرآنی بخورم. یا بازم حرف منو باور نداره تا بریم آزمایش بدیم یه نت بگیریم ببین واقعا بچه منه یا بچه اون محمد. این آزمایش دیگه همه چیز مشخص میکنه درسته؟ ها درست. یا بریم آزمایشگاه ببینیم واقعا بچه منه یا مشکلی نداره. همین عاطفه هم میتونم ببرم ببین واقعا که مثلا میگفتن اسمش نمیدونن لیلای و بچه شمانی میخوای فردا ببریمش آزمایشگاه واقعا ببینید که بچه اکمال چیه؟ همین عاطفه تکشون حاضرم ببرم. خب منی بچه های چیه؟ میدونی چرا عاطفه دخترت نیاز نمیره. من اون موقع سرماشی کار میکردم زندگی خیلی عالی بود نه مثل الان بودم که دارم با این کلبه دارم کار کنم هر روز یه ساعت برم کار یه ساعت بیام اینجا کار کنم یه ساعت مواظبی بچه ها باشم. خب من چند تا دست دارم من چند نفرم یه نفر بیشتر هست. اصلا خودتون خب من نمیخوام تویی کنم یا حرفی بزنم نمیخوام پشت سر یک کسی خدا سرش آدم مثلا صحبتی کنه یا حرفی بهش بزنم. خب الان من چیزی که حقم گردنم هست خب قبولش دارم وقتی که نیست الکی بذارم رو دوشم بگم قبولش ندارم. نه اینجوری نمیشه. خب
بچه واقعا الان پس عاطفه ننداختم تو خیابون همین حالا از این چند وقت که پیدا کردم خب سعی کردم همیشه مواظبش باشم سعی کردم هر موقع که میرفتم سر کارم به خانم سمیه میگفتم به شما میگفتم به استاد رحمانم میگفتم درسته؟ درست. خب پس الان اون دنیایی که شما اسمشو میگین دختر دیگه درسته؟ ها دختره. خب پس من اون موقع الان درسته من واقعا اون موقع پسر میخواستم یا چیز من اصلا مادر من خب مادر من هم مثل خودم بود دقیقا خب با ببرید اون موقع نمیدونم چطور شد اصلا رفتم پیش دکترم اون موقع خب یه قرص داروهای بهم داد بهتر شدن خب خوب شدم واقعا خوب شد هم پشیمون شدم که واقعا نمیدونستم اصلا چجوری این خانواده پاشید به هم واقعا شرمنده خب مادر من دقیقا مثل خود من میاد حالا هم مثل خود من با ببرید پیش دکتر با ببرید پیش یه بهترین دکتر میش واقعا چطوره ها جه بهتره. یه اون موقع که یادتونه مادر من بردیم پیش دکتر ها یادم. یادتونه که مثلا چقدر دارو بشه ها یادم. اصلا من آخه اگر من دروغ بگم خب برای چی دروغ بگم دروغ بگم برای چی چه سودی برای من داره که بخوام دروغ بگم هیچ. نمیخوام کسی عزت کند تا جای در توانم هست خب کمک مردم واقعا میکنم من نمیخوام کمک نکنم میتونستم این دختر من بیارم خب یه تشکر کنم از خانم سمیه یکم پول بهش بدم بگم به خاطر این چند وقت که عاطفه پیشت زندگی میکرد خانم سمیه خوبه. ها من دیدم تو واقعا زندگیشون واقعا خوب نیسته داخل یه چادری خب 4 نفر دارن زندگی میکنن آوردمشون پیش خودم بیشتر از این بود نه تو آن خوبه بیدی خانم سمیه رمان اون موقع خانم مرزی هم همین زانه بود که کمکش کردم ها. حتی برادرش هم میومد من اذیت میکردن ها درست. یادتون الان اون موقع هم برادرت اومده بود فکر کنم یادتون رفتیم توی بارون رفتیم یه نزادش دادیم آوردیمش ها یه خب برادرم گفت خب من دارم واقعا کسی که واقعا نیاز داره به زندگیش واقعا سخته کمکش میکنه من دستم خالیه درسته دستم خالیه چیزی ندارم ولی دیگه میتونم حداقل کسی نذارم تو خیابون بخواب بیارمش پیش خودم داخلی کلبه بخواب منم داخل اون سرای بود بیشتر از اینه 2 تا چادر هم داریم اضافه گفتیم برای یه نیازمندی کسی که واقعا نیاز داشته باشه بهشو بدید که داخل زندگی کنه الان 2 تا چادر این 2 تا چادر خب این هم یکی دیگه اضافه دیگه ازشون هم استفاده نمی‌کنیم دیگه جمعشو کردیم برای همین خب گفتیم واقعا کسی نیاز داشته باشه این مسیر یه اتاق یه چیزی خواست خب میخواست اینجا زندگی کنه میتونی همینجا خب دیگه چادره دیگه نه یه اتاقی که بگیم صاحب زمین میاد مینداز شو بیرون و نمیدونم دولت میاد خراب شو میکنه کلبه ها رو و اینا یه چادری میتونه جمع کنه میتونه برداره عجبت خب 2 تا چادر هم اضافه داره من واقعا دوست دارم به همه کمک کنم وقتی که دیگه دستم خالیه گفتم یه کسی که واقعا نیاز داشته باشه به خوابی یا اتاق کرایه یا چیزی بتونه حداقل 2 تا چادر بهشون بدی متوجهی؟ ها فهمت. من دوست دارم کسی از دستم ناراحت کنه یا سوء استفاده ازش کنم من رفتم پیش نرگس مثلا اجازه ندارم چیکار کنم با خود من بکشن که بگم چرا اجازه نمیدی و خانم بها بله خب شما چند وقت داریم برای من فیلمبرداری میکنه اینجا واقعا دست تو در نکنه خواهش میکنم کمک ما کردیم و خانم بار یه سوالی هم از تو دارم خب خواهش ازت دارم خب کسی که واقعا نیاز داشت
یه چادری یا جای مکانی یا یه چیزی خب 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 واقعا خب خب به هم بگو که کسی کمک نیاز به کمک داره خب تا من دو تا باش. چادر خب دیگه 2 تا چادر اضافه هم هستن داخلی دیگه نیازی هم نداریم باشه که چشم بخوام خودمون استفاده کنیم خب خب دیگه امشالله دیگه اتاقا که درست کردیم دیگه چند وقت دیگه هوا خدا رو شکر داره گرم‌تر میشه آها دی روز به روز تابستانه داره گرم میشه خب خب دیگه این کلبه که درست کردیم بعد میخوای شروع کنیم یه اتاق کوچیکی خب از اینجا درست کنیم خب خب برای استاد رحمان و خانوسه منظورم بهتری خوشحالی بود دیگه هم تا هم برایش یه پیشنهادی بهش بدیم ببینیم واقعا دوست داره یا نه خب باش تا بهش بگم تا خانوسه الان واقعا شما دو تا یه دو بخش واقعا معذرت میخوام مثلا یه افراد به شما میزنم خب میگم میتونیم براش توضیح بدیم مثلا آیا مثلا این خب استاد رحمان شما دوست داره یا فقط برای کمک شما یعنی خیلی دوست داریم من فکر کردم گفتم خب اگر واقعا شما دوست همدیگه دوست داری خب تا یه حد زودتر کلبه درست کنیم خب دیگه با همدیگه یه ازدواج کنیم خب من فکر کردم گفتم شما دو تا فقط زن شوهر نیستید خب فکر کردم گفتم شما دو تا دیگه زن شوهر نیستین و استاد رحمان هم همینطوری دارن به شما کمک میکنه من این فکر کردم یعنی واقعا که فهمیدن که شما دو تا هم دیگه دوست داری واقعا گفتم بذار خودم یه پیشنهادی بهتون بدم واقعا اون فکری که من کردم واقعا درسته یا غلطه دوست داری الان انجام میدی باشه واقعا هم بهتون تبریک میگم برای داخل خب وسایل خوراکی همه چیز داری؟ خوراکی هستی داری؟ و استاد رحمان هم خیلی امروز خسته بود خسته بودی